غربت شبهای کوفه، شکوه شبهای ایران، تفاوتیست ما بین پیمان و نقض پیمان. از شاههای کوفه گویا صدای مولا آید به گوش مردم، سر باز کرده آن بغض در کوچه و خیابان، تحریم خروش مردم. ملت شب زنده دار پیروز فلسفه انتظار پیروز است تا به ابد ذوالفقار پیروز است. یا حیدر یا حیدر یا حیدر، کجاست مولا ببیند؟ شیعه پر از اشتیاق است، مقصد قطعی مالک خیمه کفر و نفاق است. تاریخ می نویسد این مردم وفادار ماندن پای مولا، شد آخر از زمان و ایران به عشق مهدی پرچم گرفته بالا. امت یار امام پیروز است، امت یار امام پیروز است. قیام بر انتقام پیروز است، علی علیه السلام پیروز است. یا حیدر یا حیدر یا